برنامه در غیر این صورت اگر دوستان تا کنون دنبال کرده باشن در حدود 8-9 سال اخیر که از تلویزیون اندیشه پخش میشه، برنامه است که باورها و رفتارهای جاری رو بر اساس یک نگاه تحلیلی و انتقادی به چالش میکشه و تلاش میکنه که یک دنیای دیگری رو تصویر کنه که در اون دنیا میشه امور رو به گونه دیگه نگاه کرد. و تلاش من هم این هست که هم در دنیای حبابی زندگی نکنم و دیگران رو هم اختار بدم که از دنیاهای حبابی خودشون بیرون بیان و به حباب حداقل اگر نمیخوان این حباب رو بشکنن، به حباب‌های دیگری سر بزنن و ببینن که اون حباب‌ها چطور هست. از سر همین هم بوده که من در این برنامه در کار نقادی به جریان فکری خاصی رحم نکردم. چاقو رو تا هر چقدر که چاقوی نقد رو تا حدی که میتونستم فرو میبرم و تلاش میکنم که نقادی هام تا حد ممکن تحلیلی و عقلانی باشه. این برنامه همواره علیه نسبیت فرهنگی بوده. من معتقد نیستم که حقایق متفاوت. آدم ها ممکنه که بخشای از حقیقت رو درک کنن، اما حقیقت وجود داره. اینطور نیست که مرزی میان حقیقت و دروغ وجود نداشته باشه. معتقد به پاکیزگی سیاسی نبودم، اینکه افراد باید یه جوری حرف بزنن که همه خوششون بیاد. یه وقتایی به حرفای شما ممکنه بزنید انتقادی باشه و یه عده رو خوشحال نکنه. با قبیله گرایی، با سیاست‌های هویتی که این روزها مد شده، با نظریه توطئه، اعمال تنوع از بالا به زور تنوع درست کردن، با سهمیه و تبعیض و حالا سهمیه بندی های مختلف، با اینا همیشه من مخالف بودم. این برنامه خط قرمزی غیر از منطق و واقعیت نداره. تلاش من در این مجموعه برنامه ها نوعی اندیشه ورزی فلسفی، جامعه شناختی، فرهنگ شناختی و سیاست شناسانه است. اما خیلی وارد این بحث‌های ریز آموزشی و نظری نمیشم، چون اینها برای تلویزیون مناسب نیست. از این دوره من به جای اینکه یک موضوع خاصی رو محور مجموعه برنامه‌ها قرار بدم برای 13 قسمت، ترکیب برنامه رو تا حدودی تغییر دادم. قالب‌های مشخصی این برنامه داره و تلاش می‌کنم موضوع و مطالب انتقادی خودم رو در این قالب های مختلف بریزم. بیشتر به مباحث روز میپردازم و تلاشم به این هست که این قالب هایی هم که انتخاب کردم هر کدومش کوتاه باشه، بین مثلا حدود 4-10 دقیقه، که افراد اگر یه بخشی از برنامه رو دست دادن از بخش های دیگه بتونن استفاده کنن. این برنامه اول، من 7 قسمت مشخص دارم. قسمت تعجب نکنید که راجع به چند تا موضوع که شما نباید ازش تعجب کنید صحبت میکنم. قسمت دوم تو بخش پاکیزگی سیاسی یا علیه پاکیزگی سیاسی در مورد ترک اسلام توسط خودم صحبت میکنم. یک بخشی دارم علیه تبلیغات جاری، تبلیغات سیاسی جاری، که راجع به همین خانم نسیم اقدمی و ماجرای دین بهایی صحبت میکنم. بخش بعدی یادداشت هفته خواهد بود که در این قسمت در برنامه اول میپردازم به بحث مداخلات خارجی جمهوری اسلامی. بخش بعدی بحث جامعه غیرعادی است، اون چیزهایی که در جامعه ایران غیرعادیه از اونها صحبت میکنم. یه بخشی تحلیلی خیلی کوچیک دارم در مورد روندهایی که تو جامعه ایران هست. بخش آخر هم در با عنوان دو کفه ترازو سخنانی رو از مقامات، چهرهای سیاسی میارم که یک طرف هست، طرف دومش رو من خدمتتون عرض میکنم. در پایان برنامه هم هر کدوم از برنامه هایی که در این دوره خواهیم داشت یک آهنگ هفته خواهیم داشت، که علت پخش این آهنگ هفته رو هم در پایان قبل از اینکه آهنگ رو پخش کنم اون علتش رو براتون خواهم گفت. ایران سرزمین شگفتی هاست، اما نه اختراع و اکتشاف علمی. تولید فیلم یا تولید آثار ادبی و
رمان‌های بیادماندنی در این دوره‌ای که داریم ما زندگی می‌کنیم، یا ساختن نهادها و مؤسسات و بناهای ماندگار، بناهایی مثل نقش جهان اصفهان یا ارگ بم یا پدیده‌های از این قبیل که بناهای ماندگار بوده در تاریخ ایران، یا تشکیل نهادهایی که در خدمت عموم مردم باشد. اینها رو ما در این دوره اخیر نمی‌بینیم. شگفتی‌هایی که امروز در ایران وجود داره، اینا از یک اجناس دیگری است، از جنس اموری است که شما کمتر این شگفتی‌ها رو انتظارشون رو دارید. تعجب نمی‌کنید که همه دستاوردهای علمی که مقامات جمهوری اسلامی و هوادارانشون بدانها افتخار می‌کنن در حوزه‌های تسلیحاتیه، جنگ افزاره، مثل هسته‌ای، موشکی و میکروبی، و به دلیل محرمانه بودن هم هیچ راهی برای راستی آزمایی اونها وجود نداره. معلوم نیست اینا رو از کجا آوردن، از کره شمالی خریدن، از کشورهای دیگه خریدن، از روسیه خریدن، از چین خریدن. ادعاهایی است که هیچ کس اینها رو نمیتونه اثبات کنه یا اینها رو راستی آزمایی کنه. شما تعجب نمیکنید که برخی از افرادی که میخوان در ایران خودکشی کنن، کاری میکنن که بازداشت بشن، بعد در زندان این کارو انجام میدن. اگر اونها در شرایط خودکشی هستن، کسانی مثل ستار بهشتی که البته اونشون رو نگفتن خودکشی کرده، اعلام کرده که خودش به حال عادی از دنیا رفته، که حرف بی حسابیست. در همین ماجرای دیماه سال 96 سه تن رو اعلام کردن که اینا خودکشی کردن، بعد آقای کاووس سید امامی، قبلش هم افراد بسیاری بودن که اینها در زندان خودکشی کرده شدند. باید تعجب کرد که اینها اگه در شرایط خودکشی هستن، چرا این کار رو هنگامی که آزاد هستن انجام نمیدن؟ با این وصف که محل، زمان، ابزار و شرایط خودکشی رو خودشون انتخاب کنن به جای که زندانبان‌ها براشون انتخاب کنن. شما تعجب نمی‌کنید که در عصر اطلاعات و رسانه، و در حالی که نظام سیاسی ده‌ها کانال رادیویی و تلویزیونی و هزاران سایت اینترنتی، ده‌ها ناشر داره، 29 سال هست که رهبر جمهوری اسلامی به سوال حتی یک خبرنگار در ایران پاسخ نداده. این همه خبرنگار خارجی میرن میان، چرا نباید آقای خامنه‌ای یک کنفرانس مطبوعاتی داشته باشه و به سوالات خبرنگارها پاسخ بده؟ چرا من از مسلمانی استفاده دادم، کناره گرفتم؟ اگه شما به آزادی افراد در انتخاب دین خودشون باور دارید، که خب بسیاری باور دارن، آیا به آزاد شما مخاطبان این برنامه به آزادی بیان اعتقاد دارید؟ آیا باور دارید که باید افراد رو بر اساس منش و روش و ارزش‌ها و سیاست‌هاشون مورد داوری قرار داد و نه بر اساس اعتقادات مذهبی و دین پدر و مادرشون یا معبد و مسجدی که اونجا میرن؟ آیا معتقد هستید که افراد در انتخاب سبک زندگی خودشون باید آزاد باشن؟ اگه به این امور باور دارید، شما حتما نمیتونید یک مسلمان باورمند باشید. مسلمان شناسنامه‌ای و اسمی میتونید باشید، مثل بسیاری از ایرانیایی که امروز این گونه هستن، اما مسلمان باورمند نمیتونید باشید. هرچه به دستورات اسلام شما بی‌توجه تر باشید، آدم اخلاقی تری خواهید بود، آدمی هستید که به ارزش‌های انسانی بیشتر احترام می‌گذارید. مسلمان‌های باورمند، اونهایی که تقلید می‌کنن، به شریعت باور دارن، به ایدئولوژی‌های اسلام‌گرا باور دارن، معتقدن که اگه کسی دینش رو تغییر داد، باید اون رو کشت. او با هر انسان دیگری، اگر از حالا این هر مسلمانی، کسی که حتی مسلمان شناسنامه است، اگر از پیامبر اسلام اشکالی بگیره، به اتهام توهین به پیامبر اسلام باید کشته بشه. مسلمانان باورمند روابطشون رو با دیگران بر اساس باورشون تنظیم میکنن و نه شایستگی هاشون، بر اساس اصل تولا و تبرا. من در دوره جوانی، یعنی بین سالهای تقریبا 16 سالگی تا 20 سالگی که فرد مذهبی بودم، فکر میکردم که میشه انسان آزاده باشه، باز باشه، مداراجو باشه، غمخوار دیگران باشه و در این حال مسلمان باورمند هم باشه. اما خب
در اون دوره فکر میکردم که میشه مسلمون بود و در واقع مسلمانای باورمند رو تصور میکردم تنها کسانی هستن که به فقرا و محرومان کمک میکنن، از فحشا و فساد و دروغ و تقلب میگریزن، به دنبال تغییرن، زیر بار زور نمیرن و به دیگران زور نمیگن. همیشه از خودم سوال میکردم چرا برخی از افراد میخوان مسلمانان باورمند و مجری احکام باشن. زمان که گذشت در همین سنهای حدود 20-21 سالگی، چون منفعتی از اون نظام نمی بردم، پی بردم که مسلمان بودن معنای دیگری داره. مسلمان باورمند بودن به سرعت در ایران، حالا من فهمیدم این موضوع رو، قبلا هم شاید اینطور بود، ولی فهمیدم که یک عنوانیست برای کسب شغل و رد شدن از صافی‌های مختلف، مثل صافی گزینش، بالا رفتن از پلکان قدرت و منزلت و ثروت و فرار از مجازات برای ارتکاب به اعمال خلاف، دروغگویی، ریاکاری و انواع و اقسام رفتارها. متوجه شدم که دغدغه‌های مسلمان‌های باورمند اصولاً آزادگی و باز بودن و احترام به دیگران و غم خوردن اونها و رعایت اصول اخلاقی نیست. قبلا هم نبوده. اونها تنها برای کسب قدرت چند روزی در مقام قربانی یه حرفایی رو زدن و این حرفها گذر کردن ازش. اینها بخشی از تعالیمشون، این آزاده بودن، باز بودن، اهل مدارا بودن، بخشی از تعالیم مسلمان ها نیست و نبوده. مسلمان های باورمند برخلاف ادعا فاقد یک نظام اخلاقی مبتنی بر دین خودشون هستن. اصولا دینشون توهیست از اخلاق و شریعت رو به عنوان اخلاق عرضه میکنه. برخی از مسلمان های باورمند قبل از انقلاب 57 میگفتن حتی مارکسیست ها هم آزادن نظراتشون رو بگن، اما تا قدرت رو به دست گرفتن با داغ و درفش و سانسور و فیلترینگ و پارازیت افتادن به جون همه و جلوی نظرات دیگران رو گرفتن. برخی از مسلمان های باورمند قبل از انقلاب 57 کارهای اداری سانسور رژیم پهلوی رو که مبتنی بود بر حساسیت و برخی از کلمات و رفتارهایی از این قبیل، اینها رو مسخره میکردن، اما خودشون تا قدرت رو به دست گرفتن نه تنها اون کارا رو کردن بلکه بدتر از اون کارا کردن و محدودیت ها رو افزایش دادن. برخی از مسلمان های باورمند قبل از انقلاب 57 از 1000 فامیل شکایت داشتن، ولی وقتی خودشون حاکم شدن 10000 فامیل درست کردن، 100000 فامیل درست کردن از مسلمان های باورمند، روحانیون، پاسدارانشون. برخی از مسلمان های باورمند از خودخواهی و طلبکاری و قدر ناشناسی مقامات رژیم پهلوی شکایت میکردن، اما تا قدرت رو به دست گرفتن این ویژگی ها رو همه رو کسب کردن، اینها رو حتی بهش افتخار کردن و حتی فراتر از اونها رفتن. اسلامی که امروز در ایران هست، اینجا اون بخشی است که چندان پاکیزگی سیاسی نداره و بسیاری این حرف ها رو نمیزنن. اسلامی که امروز در ایران ما میبینیم به یک فرش بختیاری تبدیل شده، فرشای چلتکه، که خونه های اون رو خود حق پنداری، دیگر ستیزی، تنفر از غرب، تنفر از یهودیان، بهایی کشی، زن ستیزی، انسان هراسی، شکنجه زندانی ها، تعصب علیه غیر مسلمان ها و حتی سنی ها، خشونت علیه ناهمرنگ ها، اقتدارگرایی، تمامیت خواهی و هر ویژگی منفی و غیر انسانی که تصورشو بکنید، این خانه های مختلف این فرش رو، این چلتکه رو پر کردن. برخی از مسلمان های باورمند همه این ویژگی ها و برخی قسمتی از اونها رو یدک می کشن. در ایران امروز نه تنها مسلمان موندن بلکه انسان موندن بسیار دشوار شده. بلافاصله بعد از اینکه یک خانم ایرانی الاصل به ساختمان یوتیوب رفت و به چند تن تیراندازی کرد و در نهایت خودکشی کرد، این خانم نسیم نجفی اقدم، این رخداد 3 آوریل 2018 اتفاق افتاد. دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی از این موضوع برای تبلیغ علیه بهایی ها استفاده کرد، در حالی که در این موارد نخست باید رفت دنبال این که انگیزه های خود فرد چی بوده، این انگیزه ها رو جستجو کرد، دنبال کرد ببینید که اون چه میگه، چرا این عمل رو انجام داده،
اینها اهمیتش بیشتر از اینه که اون فرد چه باوری داشته. حالا اگر در مواردی مسلمان‌ها عملیات تروریستی انجام میدن علت و شما به سادگی میتونید این رو به دینشون نسبت بدید، علتش اینه که موقعی که در آدم میکشن شعار الله اکبر میدن، خیلی روشن هست، کاملا بر اساس ایدئولوژی و مذهبشون دارن عمل میکنن. اما در مورد افراد دیگر، کسانی که دینشون جنبه ایدئولوژیک نداره و اصولا تروریسم و خشونت و تنفر رو تبلیغ نمیکنه، خب باید با احتیاط بیشتری عمل کرد. خبرگزاری فارس که یک خبرگزاری نظامی است وابسته به سپاه پاسداران هست، داستان مربوط به این خانم رو اینجوری تنظیم کرده. ایشون اون خبرگزاری میگه با انجام جستجوهای اینترنتی درباره نسیم نجفی اقدم، برخی منابع اطلاعاتی درباره او منتشر کردند، اطلاعاتی که صحت آن قابل تایید و یا تکذیب قطعی نیست. بنابر اطلاعات برخی از این منابع از قبیل سایت heavy.com، نسیم نجفی اقدم معتقد به فرقه زاله بهائیت بوده است. او همچنین در برخی از شبکه‌های اجتماعی مطالبی درباره این فرقه زاله هم منتشر و خود را پایبند به آن اعلام کرده بود. سایت بازفید هم در این باره گزارشی منتشر کرد. طبق این گزارش که برگرفته از وبسایت خود اقدم است، او از دیدارش با اعضای این فرقه زاله در سال 2015 خبر داده است. این گزارش سایت امنیتی نظامی فارس هست. این خبرگزاری در 15 فروردین سال 97. این خبرگزاری میخواد میان این رخداد و بهایی بودن این فرد رابطه برقرار کرده و دین بهایی رو دین تروریست پرور معرفی کنه. خب چند تا سوال هست اینجا که باید از دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی پرسید. فقط همین خبرگزاری نبود، جای دیگه هم طب در سایت الف، تابناک، جای دیگه این داستان رو مدام تکرار کرده بودن. اگر صحت این انتساب قابل تحقیق نیست که خود این متن هم میگه، شما اصولا چرا این موضوع رو منتشر میکنید؟ اگر شما دارید خبر میدید، چرا در متن خبر از تعابیر غیر خبری مثل فرقه زاله، کسی که میخواد خبر بده چرا برچسب میزنه، از تعابیر غیر خبری مثل فرقه زاله، فرقه و زاله استفاده میکنید؟ آیا انتشار مطلب درباره یک موضوع به معنای یا یک موضع به معنای اعتقاد بهش، اگر مثلا من نقل قولی از شیخ بهایی بیارم یا مجلسی بیارم، یعنی به این اعتقاد دارم؟ چنین چیزی نیست. اینا جزء اون داستانهای تبلیغاتی است. آیا حتی اگر فردی با یه گروهی دیدار داشته باشه، با بهاییان، با مسلمان‌ها، با مسیحی‌ها، معنیش اینه که به دین اونها گرویده یا تعلق خاصی به اونها داره؟ اینا همه بخشی است از این داستان تبلیغ، در واقع خطهای تبلیغاتی که دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی دنبال میکنه. خلاصه حرف من این هست که ما در ایران رسانه به معنای دقیق و حرفه‌ایش نداریم. آنچه که در ایران وجود داره، این سایت های خبری، سایت های تبلیغاتی، اینا خبری نیستن. سایت های تبلیغاتی، دستگاه رادیو تلویزیون دولتی، اینها دستگاه، بخشی از دستگاه تبلیغاتی هستن. اموری هستن که در چارچوب علوم سیاست بهشون میگن پروپاگاندا، تبلیغات سیاسی. در دستگاه خبری به کسی برچسب نمیزنن، حرفهای بی حساب، انتصابات بی حساب، حرفهای بی ربط زده نمیشه، که این نوع خبر، خبرهایی که در خبرگزاری فارس تنظیم میشه اساسش بر همین امور هست. در یادداشت سیاسی این هفته، موضوعی که میخوام بهش بپردازم اهداف مداخلات خارجی جمهوری اسلامی است. در واقع پرسش این است که آیا این مداخلات امنیت و منافع ملی رو در ایران تأمین میکنه یا مبتنی است بر فرقه گرایی و جاه طلبی و گسترش طلبی. رویدادهایی که امروز در منطقه خاورمیانه در جریان هست، که همه در حال خونسا کردن هزینه های جمهوری اسلامی است از سال 2011 به بعد در عراق، سوریه و یمن، این رویدادها نشون میده که هزینه های جمهوری اسلامی چندان هم به نتیجه در واقع در جهت منافع و امنیت ملی ایران نیست. امروز عربستان داره تقریبا به عراق نزدیک میشه و دولت عراق هم اعلام کرده که در میان ایران و ایالات متحده نقش بیطرفانه بازی خواهد کرد.
از سوی دیگه عربستان و اسرائیل بسیار به هم نزدیک شدن و بر اساس همین دشمن مشترک که جمهوری اسلامی باشه دارن سیاست‌هاشون رو در خاورمیانه تنظیم میکنن. اسرائیل هم مدام اخطار داده به جمهوری اسلامی که اگر در سوریه پایگاه نظامی داشته باشه این پایگاه‌ها رو خواهد زد. شرایط سیاسی، نظامی و دیپلماتیک خاورمیانه به نظر میاد که در سال 97 شرایط چالش برانگیزی است برای جمهوری اسلامی. در این یادداشت این هفته من در واقع میخوام مداخلات خارجی جمهوری اسلامی رو در چارچوب منافع ملی ایران بررسی کنم، در مقابلم نشون بدم که جمهوری اسلامی داره چی کار میکنه، در چه چارچوبهایی داره حرکت میکنه، که عمدتا من معتقدم چارچوبهاش فرقه گرایانه است بر اساس بسط شیعه است، ایدئولوژیک و جاه طلبانه است برای بسط قدرت و نفوذ سپاه پاسداران و روحانیت شیعه در منطقه دارن این کارها رو انجام میدن، همه به ضرر مردم ایران هست، کارهایی که امروز در یمن و عراق و حتی افغانستان و سوریه و جای دیگه دارن انجام میدن. اگر کشوری مداخلات خارجی انجام بده در چارچوب منافع ملیش، حضور نظامیش برای رسیدن به اهداف خاصی است. اگه در چارچوب منافع ملی این کارا انجام بشه، اینها رو من در 5 عنوان خلاصه میکنم. هدف اول دسترسی است به منابع کمیاب و ضروری برای پیشبرد اهداف امنیتی یا اهداف دیگر. مثلا یک کشوری در معرض مسابقه تسلیحاتی داره با کشور همسایه به بمب اتمی دسترسی که پیدا کرده و این کشور میخواد خودش دفاع کنه، خب طبعا اگر جای اورانیوم داشته باشه و این بتونه این کشور اون منطقه رو تحت نفوذ خودش قرار بده، خب از باید استفاده کنه برای اینکه امنیت خودش رو حفظ کنه. علت دوم یا هدف دوم، حضور در مناطق کلیدی است برای حفظ منافع ویژه. پایگاه نظامی داشتن، مثلا امروز خیلی از کشورها در جیبوتی پایگاه نظامی دارن چون یک جای استراتژیکیه برای حفظ منافع کشورها در دریای سرخ و اقیانوس هند. علت یا هدف سوم، مقابله با یک خطر امنیتی بالقوه هست. مثلا داعشی ظهور کرده، بمبگذاری میکنه در کشورهای شما، در اروپا، در ایالات متحده، اون کشورها میرن و تلاش میکنن در اونجا مداخله نظامی کنن، گروه رو از بین ببرن. هدف چهارم، نوعی در واقع هم بر اساس همکاری مشترک مداخله کردن هست. مثلا ناتو یه جایی میخواد عملیات انجام بده، کشورهایی که عضو ناتو هستن در این ماجرا شرکت میکنن چون پیمانهای هم در واقع امنیتی مشترک دارن. و هدف پنجم هم کسب یا حفظ بازارهای خاص اقتصادی است. خب با این 5 هدف شما نگاه بکنید که واقعا جمهوری اسلامی در سوریه، در عراق، در یمن، در لبنان، در مناطقی که امروز حضور نظامی داره، داره پول خرج میکنه، 10 میلیارد دلار، واقعا کدام یک از این اهداف هست؟ هیچ کدام از این اهداف در برای امنیت و در واقع منافع ملی ایران، هیچ کدام از این اقداماتی که داره انجام میشه انجام نشده، هیچ کدام از اینها رو، این اهداف رو تأمین نمی کنه. اهداف چیزهای دیگری است. شما یک به یک بیاید در سوریه نگاه بکنید، در عراق، در یمن، در مناطق مختلف، اهداف جمهوری اسلامی عمدتاً اهداف ایزایی و اهداف نامربوط به منافع و امنیت ملی کشور هست. در لبنان و در سوریه دخالت جمهوری اسلامی برای کمک به حزب الله است و برای چالش کردن اسرائیل. اسرائیل دشمن ایران نیست. اسرائیل در یک شرایطی که جمهوری اسلامی باشه به نظر من بهترین همپیمان است برای ایران، به دلیل اینکه عرب‌ها، کشورهای دولت‌های عرب با هم با ایران مشکل دارن، هم با اسرائیل. اسرائیل و ایران میتونن همپیمان‌های بسیار خوبی باشن در منطقه. اینکه اسرائیل باید از بین بره هیچ ربطی به منافع و امنیت ملی ایران نداره، فقط بحث‌های ایدئولوژیک هست، یهود ستیزی است و برای این هست که روحانیت شیعه گروه‌هایی از مسلمان‌ها رو به اهداف خودش در منطقه جلب کنه. در
یمن فقط برای چالش عربستان سعودی است. در یمن واقعا چه منفعتی؟ ایران داره کشور فقیری است بدون امکانات، فقط اینا باید پول اونجا بریزن. در لبنان و سوریه هم جمهوری اسلامی فقط پول می‌ریزه. در آینده ای از حیث بازارهای اقتصادی در این مناطق برای ایران وجود نداره. اصلا ایران چنین ظرفیتی رو نداره تا در آینده بتونه از این بازارها استفاده کنه. در افغانستان هم عمدتاً برای ایذای امریکایی هاست. بمب‌های کنار جاده‌ای میدن به طالبان. رهبر طالبان در ایران بود در یک دوره، رهبر قبلی قبل از اینکه پاکستان بره و کشته بشه. اهداف فقط اهداف ضد امریکایی، ضد اسرائیلی و ضد عربستان هست. کشورهایی که میتوانند همه با ایران دوست باشند. عربستان سعودی در دوره‌ای که جمهوری اسلامی اونجا بمب‌گذاری نمی‌کرد و فعالیت‌های مخرب انجام نمی‌داد، در یک دوره‌ای در دوره ریاست جمهوری آقای رفسنجانی روابط دوستانه‌ای داشتن با جمهوری اسلامی، روابط خصمانه‌ای وجود نداشت. عمدتاً اینها برای اهداف گسترش طلبانه و فرقه گرایانه و بسط شیعه و اینجور داستان هاست. هیچ کدامش ربطی به منافع ملی ایران به نظر من نداره. حالا غیر از اینکه اینها منفعتی برای کشور نداره، همه اینها مخاطرات امنیتی برای کشور در سالهای گذشته ایجاد کرده. امروز یکی از دلایلی که اروپایی ها و امریکایی ها به دنبال افزایش تحریم ها هستند بر ایران، مداخلات منطقه‌ای جمهوری اسلامی است. دادن موشک هست به حزب الله لبنان، به حوثی های یمن و فعالیت های مخربی که اینها دارن در دنیا انجام میدن. این داستان ها امنیت ایران رو به خطر انداخته. اینکه یک هواپیمای F-35 اسرائیل بر فراز ایران که قابلیت شناسایی نداره با رادارها بر فراز ایران پرواز میکنه، این مخاطره امنیتی است که مسئولش مقامات جمهوری اسلامی هستن. چرا باید ایران به دنبال جمهوری اسلامی به دنبال از میان بردن یک کشور و مردم یک کشور باشه؟ اینا حرفهای جاه طلبانه و بسیار ابلهانه است که متاسفانه از زبان مقامات جمهوری اسلامی مدام بیرون میزنه. یا حتی در هفته‌های گذشته من دیدم که رئیس مرکز تحقیقات استراتژیک ریاض اعلام کرده بود که ما با موشک‌های دانگ فنگ چینی میتوانیم تهران رو بزنیم. چرا باید یک مقام سعودی چنین حرفی رو بزنه؟ چون در همسایگی عربستان سعودی موشک به حوثی‌ها میدن و حوثی‌ها موشکشون رو دارن بر سر عربستان به پرواز در میارن و بر سر این کشوری موشک ها رو رها میکنن. این هاست که امروز به نظر من مشکل هست و هرچه سریعتر این مداخلات خارجی پایان پیدا کنه به نفع ایرانی هاست، در جهت امنیت و منافع ملی کشور هست. فیلمسازی با منابع عمومی، فیلمسازی دولتی، فیلمسازی حکومتی یکی از وجوه غیر عادی بودن جامعه ایرانه. در هیچ کجای دنیا دولت، حکومت، سپاه پاسداران یا صدها دستگاه دولتی دیگه از جیب مردم فیلم نمی سازن. فیلم های تبلیغاتی، فیلم های ایدئولوژیک. بنابر فهرست بنیاد سینمایی فارابی، 329 فیلم سینمایی از سال 1390 تا سال 96 دست کم 83 میلیارد و 835 میلیون تومان در قالب‌های تسلیحات، مشارکت، ساخت و خرید حقوق دریافت کردند. این خبر من از سایت تاپناک براتون نقل می‌کنم. 83 میلیارد تومان و خورده‌ای. این غیر از وام‌های کم بهره و تجهیزاتی است که بخش دولتی در اختیار فیلم‌ها می‌گذاره. این سرمایه‌گذاری هیچگاه به نهادهای دولتی بر نمیگرده. همین فیلم بسیار ابلهانه و احمقانه آقای ابراهیم حاتمی‌کیا به وقت شام که ایشون علیه داعش مثلا ساخته، یه مجموعه ای از اسپشال افکت و جلوه های ویژه کامپیوتری است. 40 میلیارد تومان خرج این فیلم شده. این فیلم در دوران نوروز گفتن خیلی فروش داشته، 8 میلیارد تومان. این 8 میلیارد تومان نیمیش هم سهم سینماست. 40 میلیارد تومان هزینه میکنن، 4 میلیارد تومان یعنی یک بیستمش، 4 میلیارد تومان یک دهمش برمیگرده. بقیهش پول جیب مردم، پول شهرونداست
که آقای حاتمی کیا فیلم بسازه و جمهوری اسلامی کارهای تبلیغاتی انجام بده، بعد آقای حاتمی کیا از همه هم طلبکار باشه، اگر کسی هم انتقاد کرد بیاد در برابر دوربین در دهه فجر بیاد به اونها ناسزا بگه. این کار واقعا یک کار غیر عادی است، کاری که البته خوب روشنفکرهای چپ، روشنفکرهای مذهبی، کسانی که خودشونو میخوان با هزینه دولت تبدیل به فیلم ساز کنن، تبدیل به نخبه کنن، از اینا دفاع میکنن. شما کمتر کسی رو در میان فیلم سازان ایرانی، روشنفکران ایرانی چپ مذهبی پیدا میکنید که با این کار مخالف باشن. علتش این است که از این میخوان، از این یه کیکی هست، میخوان از این کیک استفاده کنن، در حالی که این کیک مال مردمه، این کیک مال این آدم ها نیست که پول بگیرن، کتاب بنویسن، رمان بنویسن، فیلم بسازن. پولای مردمه. اگر مردم خواستن شما فیلم بسازید، نمایش بده، اگر مردم خواستن تماشا میکنن، اگر نخواستن از جیب خودتون رفته. ولی در ایران متاسفانه اینها با سیاست هایی که اسمش گذاشتن هدایت و حمایت و نظارت و اینها، کارهای فیلمای تبلیغاتی و ایدئولوژیک میسازن. هیچ کس هم اینها رو، تعداد اندکی میرن این فیلم ها رو میبینن. تازه اون 4 میلیارد هم بسیاریش فیلم بلیت هایی است که در دستگاه دولتی، بخش های دولتی این بلیت ها رو میخرن به افراد میدن. بخش عمدش کتاب های مذهبی که چاپ میشه امروز، حتی اون کتاب هایی که اینا ادعا میکنن که در دست ناشر نمیمانه، اینها رو بخش دولتی میخرن. خود دولت با پول مردم تولید میکنه، بعد هم با پول مردم این کتاب ها رو میخرن، میذارن توی کتابخانه هایی که با پول مردم ساخته شده. دختران در آموزش عالی در ایران چه سهمی دارن؟ به گفته معاون آموزشی وزارت علوم در 11 شهریور 96، 55% جمعیت دانشجوی کشور رو مردان تشکیل میدن. پایان نقل قول. جمعیت دانشجوی مردان در اواخر دهه 70 خورشیدی به حدود 40% رسیده بود، یعنی دختران، زنان 60% بودن، مردان 40% بودن. چرا در طی 2 دهه جمعیت دانشجوی مردان 15% اضافه شده و مال خانم ها و دختران کاهش پیدا کرده؟ 3 علت مشخص رو میشه براش ذکر کرد. علت اول، مشکل اشتغال فارغ التحصیلان، بالاخص اشتغال بانوان هست. دستگاه دولتی که و حکومتی که بخش قابل توجهی از اشتغال در اختیار اونهاست، اونها مردها رو ترجیح میدن، دوست دارن زنها در خانه بنشینن. دیدگاه سنتی روحانیت شیعه بوده، امروز پاسدارانشون هم همین دیدگاه رو دارن. وقتی تحصیل رابطه ای با کسب شغل نداشته باشه، بخشی از خانواده ها ابتدا شهریه دختران خودشون رو قطع میکنن تا پسران رو. همچنین اولویت با اشتغال مردان نسبت به زنان در بخش‌های دولتی عمومی و خصوصی است. خصوصی که در ایران خیلی قدرتی نداره، اسمشون باید بذاریم خصولتی، در واقع دولتی های واگذار شده به خودی هاست. علت دومش سهمیه های جنسیتی است. بعد از اینکه جمعیت دختران به حدود 60% رسید و پسران به 40%، دولت با قرار دادن سهمیه های 50% تلاش کرد که تعداد دختران رو در رشته های دانشگاهی کاهش بده. به نظر میاد که این توازنه، ولی خب ظلم به دخترانی است که صلاحیت بیشتری دارن برای حضور در صندلی های دانشگاه. خب نتیجهش این شد که دختران، جمعیت بانوان و دختران در آموزش عالی کاستش بشه. و علت سومش هم افزایش سرسام‌آور هزینه های تحصیل در بخش خصوصی و غیر دولتی است. وقتی خانواده ها نتونن هزینه تحصیل فرزندان خودشون رو بپردازن، بخشی از اونها ابتدا به قطع هزینه تحصیل دختراشون اقدام میکنن تا پسرها، با توجه به نوعی مردسالاری که در جامعه ایران وجود داره، خب ابتداعا به سراغ پسران، به سراغ قطع هزینه تحصیلی دختران میرن. وقت اون رسیده که سخنان مقامات جمهوری اسلامی رو در یک کفه بگذاریم و در کفه دیگر ترازو ببینیم که آیا اونجا چه خبر هست. آقای علی خامنه‌ای میگه که لجوجترین، خبیثترین، سرسختترین دشمنان که خصوصیاتی برایش ذکر میشود، یکی از خصوصیات این است: حرص و نسل را از بین میبرد، یعنی کشاورزی و نسل انسانی رو فاسد میکند، کشت را یعنی تولید گیاهی را و تولید انسانی را نابود میکند و از بین میبرد. با این
توصیفی که آقای خامنه‌ای کرده در 17 اسفند سال 93، خود آقای خامنه‌ای رو میشه گفت که از خبیث‌ترین افراد هست و اصولا مجموعه مقامات جمهوری اسلامی از خبیث‌ترین افراد هستن بر اساس همین معیاری که آقای خامنه‌ای داره عرضه میکنه. از حیث طبیعت خب جمهوری اسلامی کارنامه بسیار درخشانی در از میان بردن جنگل‌ها، مراتع و آب‌های کشور داشته، رودخانه‌ها و دریاچه‌های مختلف، تالاب‌های مختلف در ایران مدام در حال خشک شدن هستن. دیگه مواردش از بس گفته شده که من اینا رو اینجا تکرار نمی‌کنم. در مورد انسان هم جمهوری اسلامی ید والایی داشته در کشتن انسان‌ها، اعدام کردن انسان‌ها، قطع دست و پاشون، انگشتانشون. خب اینا همه قطع هرس و نسله. شما یه جوونی که دستشو قطع می‌کنید، خب این نمی‌تونه ازدواج کنه، نمی‌تونه حتی اگر دست از دزدی هم برداره دوباره نمیتونه به زندگی عادی برگرده. اینا کارهاییست که جمهوری اسلامی انجام داده و با همین معیار آقای خامنه‌ای میشه گفت که ایشون و حکومت ایشون و مقامات دیگر جمهوری اسلامی جزء خبیث‌ترین افراد هستند. آقای خامنه‌ای میگه فضول‌های بین‌المللی، کسانی که در همه دنیا در همه مسائل دنیا میخوان دخالت کنن، معترضن که چرا ایران در عراق و سوریه شرکت میکنه و دخالت میکنه. خب به شما چه؟ این صحبت ایشون هست در اول فروردین سال 96. خب اگر واقعا اینطور هست، در مورد دیگر کشورها نظر دادن، اگه کسی نظر داد باید به او توهین کرد، به او ناسزا گفت. آقای خامنه‌ای در مورد تمام مسائل کشورهای غربی صحبت کرده، در مورد رفتار پلیس، در مورد بیخانمانها، در مورد مسائل زنان، آزادی زنان، حتی میزان استخراج نفت در ایالات متحده، از انتخابات ایالات متحده بگیرید شما برید تا مسائل مختلف، ایشون در همه این زمینه‌ها اظهار نظر کرده. خب این سخن رو باید به خود ایشون هم گفت که خب به شما چه که در مورد مسائل کشورهای دیگه حرف میزنید. این حرفایی است که خب به خود ایشون هم اینها رو میشه برگردون. آقای خامنه‌ای در مورد چهارشنبه سوری 13 به در حرف زیاد زده. یکی از جملاتشون این هست که میگه چهارشنبه سوری و 13 به در مبنای عقلانی نداره. حالا بریم سراغ کفه دیگر ترازو. انداختن نامه به چای جمکران، ادعای بارون، بستن بیماران به ذریح امامان شیعه، خواندن نماز وحشت، ده ها آیین و مراسم مذهبی دیگه، اینا آیا واقعا مبنای عقلانی داره که حکومت از اینا دفاع میکنه و روحانیون شیعه مبلغ اینها هستن؟ آقای عباس عبدی در 16 شهریور سال 96 میگه که از رئیس جمهور بودن احمدی نژاد خجالت میکشیدم. در کفه دیگر ترازو از ایشون میشه پرسید از رهبر بودن آقای خمینی و خامنه‌ای شما خجالت نمیکشید؟ از اعضای شورای نگهبان که همه از لحاظ سواد، سطح تحصیلات، آگاهی از عالم، همه وضعیت بسیار ناگواری دارن، از اونها خجالت نمیکشید؟ از مجموعه مقامات جمهوری اسلامی که عمدتاً دیپلم ردی هستن و مدارک قلابی و مدارک بورسیه‌ای گرفتن، از اونها خجالت؟ از مجموعه کارهای حکومت جمهوری اسلامی اگر کسی واقعا ایرانی باشه باید شرمنده باشه. آقای احمدی نژاد در ته خط قرار میگیره. آقای محمد علی پور مختار عضو مجلس درباره شائبه رصد پیام رسان‌های داخلی توسط وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه میگه بر فرض اینکه اطلاعات یا اطلاعات سپاه این پیام رسان رو رصد کنند، بهتر است یا موساد و سیا و غیره و غیره و غیره. این رو از خبر آنلاین 15 فروردین 97 براتون نقل میکنم. معنی صحبت ایشون این هست که اگر خودمون ما ایرانی‌ها بر سرتون بکوبیم، حقتون رو بخوریم، شما رو بکشیم، همه اینا بهتر از غریبه هاست. منطقش همینه. منطق جمهوری اسلامی، بحث استقلال که اینها میکنن اینه که خب در یه دوره ممکنه مثلا اونم مسائل تاریخیش که میگن همه قابل خدشه است، میگن خارجی ها بلاها به سر شما آوردن به مردم ایران، حالا خارجی ها رو خودمون این کارو میکنیم. منطقی که اینا دارن در کفه دیگر ترازو دقیقاً همین داستان هست. و اما در انتهای برنامه، من در هر برنامه در این دوره جدید برای شما یک آهنگ پخش میکنم. آهنگی که این هفته براتون انتخاب کردم آهنگ
نیو رولز هست، قوانین جدید، مقررات جدید از خانم دوالیپا. این آهنگ رو از این جهت انتخاب کردم که سه تا قاعده خیلی جالب توجه رو ذکر میکنه در روابط میان دو جنس، روابط انسانی. به دخترها میگه، میگه که قاعده اول این که وقتی که دوست پسرتون زنگ میزنه تلفن رو بر ندارین، چون وقتی زنگ میزنه که مست و تنهاست، به طور عادی به شما نیاز نداره، در مواقع غیر عادی به شما نیاز داره. قاعده دومش اینه که راش ندید به تو خونتون بمونه، زود چیز نشین، همخونه نشین، چون بعدا مجبور میشی که با سختی بیرونش کنی. و قاعده سومش هم اینه که زود باهاش همخوابه نشو، چون نمیتونی به سادگی فراموشش کنید. موسیقی بسیار جالبیست، فرهنگیزه. در این روزها هم دیدم که جزء بالای لیست موسیقی های پاپ هست. ببینید، بشنوید و لذت ببرید. تا هفته آینده که در برنامه دیگه در خدمتتون هستم، روزها و شبهای خوشی داشته باشید.